روز گنجش که پیری داشت بچه‌شو نصیحت میکرد، بهش میگفت پسرم اگر دیدی یه موجود دوپایی اومد نزدیکت سری در رو. خب چرا انقدر بدبینی؟ شاید بخواد بغل من رد بشه. خب اوکی، اگر اومد سمت اون موجود دوپا و خم شد دیگه فکر نکن، بپر برو. خب چرا انقدر بدبینی؟ شاید پولش افتاده خم شده. خب باشه، اگر اومد موجود دوپا نزدیکت خم شد سنگو برداشت دیگه در رو. گفت شاید نشونگیریش بد بود. حکایت خوشبینی خیلی هست. خوشبینی با ندیدن کل ابعاد یک موضوع خیلی متفاوته. آدمای خوشبین هواپیما رو درست کردن و آدمای بدبین چتر نجات رو درست کردن. ما تو زندگی لازمه که هر دو رو کنار هم داشته باشیم. ما باید آگاهانه تصمیم بگیریم. توی این شرایط 4 تا کار رو بهت توصیه میکنم که انجام بدی که تو کپشن برات کامل نوشتم.